آقا آیا لازمه توی زمستون ماشینمون رو گرم کنیم یا نه؟ روش اصولی گرم کردن خودرو به چه صورته؟ امروز در مورد وارماپ یا گرم کردن ماشین مطالب مفیدی رو به عرضتون میرسونیم. همچنین در مورد پدیده کولد استارت یا استارت سرد توضیحاتی رو تقدیمتون میکنیم. پس افتخار بدید تا آخر ویدیو با ما همراه باشید، چون که نتیجه گیری آخرش از همش مهمتره. خیلی مخلصیم. 90% ایرادهای موتوری ماشین شما از 1 دقیقه بعد از استارت شروع میشه. مهندسان خودروساز به این 1 دقیقه حیاتی میگن کولد استارت تایم یا زمان استارت سرد. زمانی که شما ماشینتون رو برای چند ساعت خاموش میکنید، روغن موتور از بین قطعات سرسیلند و از بین گپ ها و لقی های اون خارج میشه و پایین میاد و وارد کارتل روغن میشه. همین موضوع باعث میشه که در چند ثانیه ابتدایی استارت بعدی هیچ روغنی بین قطعات سرسیلند وجود نداشته باشه تا از این قطعات در برابر سایش محافظت کنه. این مسئله توی روزهای سرد سال شدیدتر هم میشه، به این خاطر که روغن موتوری که توی کارتل هست کمی سفتر یا غلیظتر میشه و حالت عسلی پیدا میکنه و به این خاطر اویل پمپ مدت زمان بیشتری نیاز داره تا روغن رو به قطعات سرسیلند ارسال کنه و از این قطعات در برابر سایش محافظت کنه. مهندسان خودروساز به این مسئله میگن کولد استارت تایم یا زمان استارت سرد. از دوران ماشینه کاربراتی تا خودروهای مدرن امروزی همواره خودروسازها در پی این بودن که مدت زمان کولد استارت یا گرم شدن موتور ماشینتون رو به حداقل برسونن. به این خاطر توی ماشینه کاربراتی قدیمی از یک مکانیزم استفاده میکردن به اسم ساسات کردن. موقعی که توی هوای سرد راننده میخواست ماشین رو استارت بزنه، با کشیدن ساسات باعث میشد که بنزین بیشتری وارد موتور بشه و انجین ماشین زودتر گرم بشه. ولی با روی کار اومدن ECU هایی که ساخت شرکت زیمنس و بوش آلمان بود، کلا بساط ساسات جمع شد و وظیفه گرم کردن انجین و روغن موتور رو به ECU سپردن. زمانی که میخواید ماشینتو استارت بزنی، به محض اینکه سویچ رو باز میکنی، کامپیوتر ماشینتون در کسری از ثانیه توسط سنسورایی که داره تشخیص میده الان دمای موتور ماشین شما در چه میزانی است. اگر این دما زیر 45 درجه سانتیگراد بود، وارد فاز ساسات کردن میشه. اینجا رو دقت کنید، به محض اینکه سویچ رو باز میکنید، ECU ماشین شما دمای موتور یا دمای مایع خنک کننده رو 9 درجه حدود 10 درجه تشخیص میده و الان تشخیص میده که باید اقدام به وارماپ و گرم کردن موتور کنه. به این خاطر زمانی که شما استارت میزنید، موتور ماشینتون شروع به گاز خوردن میکنه و دور موتور تا محدوده 1400 و 1500 RPM بالا میره. بعضی از عزیزان فکر میکنن این ایراده و اقدام به ایبیابی و بعضا تعویض قطعات میکنن، در صورتی که این ایراد نیست. این دقیقا عمل وارماپ یا گرم کردن موتور و روغن موتور هست که ECU ماشینتون داره انجام میده. به محض اینکه دما به محدوده 45 درجه برسه، ECU پاشش بنزین و آوانس جرق زنی و به حالت طبیعی برمیگردونه و دور موتور ماشینتون پایین میاد. حالا سوال اول، آیا لازمه موتور ماشینمون رو گرم کنیم؟ بله، 100% باید این کار رو انجام بدیم. این موضوع انقدر مهمه که شرکت‌های خودروساز برای اون برنامه چیدن. رانندگی با موتور سرد باعث میشه که عمر قطعات موتور ماشینمون پایین بیاد و به زودی خرج و هزینه روی دستمون بذاره. سوال دوم، چطور باید موتور ماشین رو گرم کنیم؟ بهترین روش گرم کردن ماشین به این صورت است که اجازه بدید کامپیوتر یا ECU کار خودش رو انجام بده. زمانی که ماشین رو استارت میزنید و میبینید دور موتور روی محدوده 1400 تا 1500 قرار گرفته، اون شرایط ECU داره موتور ماشین رو گرم میکنه. کافیه 1 دقیقه صبر کنید که دور موتور از 1400 بیاد روی محدوده 1000 قرار بگیره. اون موقع شما میتونید با خیال راحت و به آرامی شروع به حرکت کنید. و اما نکته مهمی که باید بدونید اینه که زمانی که دور موتور از 1400 میاد روی 1000، موتور ماشین و روغن موتور گرم شده ولی هنوز گیربکس ماشینتون سرده. شما باید با آرامی شروع به حرکت کنید و یک مقداری حدود 500-600 متر رو
با آرامی حرکت کنید تا روغن گیربکس ماشینتون و قطعات متحرک گیربکس درست گرم و روغنکاری بشن و از گاز دادن ناگهانی و شتابگیری ناگهانی توی شرایط موتور سردی جدا پرهیز کنید، به این خاطر که عمر مفید گیربکس ماشینتون پایین میاد. بهتون پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینید، چون که دیدن این ویدیو باعث میشه که عمر مفید گیربکس ماشینتون بالاتر بره. هدف ما کاهش هزینه‌های ماشین شماست، پس فراموش نکنید لایک و سابسکرایب شما به ما انرژی و انگیزه میده. خیلی مخلصیم.